دوستان عزیز سلام. بسته ای که بالاخره منتظرش بودیم دستمون رسید. بعد از 6-7 هفته کیبورد کیکورن سری K4 بریم ما هم آنباکسش کنیم. بی صبرانه منتظرم ببینم که چه خبره. کلی منتظر این کیبورد بودیم ببینیم چی میرسه دستم. چرا باز نمیشه؟ قشنگ بو و عطر و حس اصالت از این کیبورد داره پخش میشه. سری K4 این کیبورد حس ارزش گذاری که به کاربر میده واقعا شاید یکی از لذت بخش ترین آنباکس هایی باشه که دارم انجام میدم. راهنمای کیبورد، راهنمای سویچ هاشه و در نهایت خود کیبورد. یه سنگینی خوبی داره، یه حس خیلی خوبی میده این سنگینی کیبورد. و چیزی که منتظرش بودیم، خیلی حس جالب و خوبی داره کار کردن باهاش. استندهای کیبورد زاویه میده بهش. ببینیم دیگه توی این پکش چیا هست. یه دونه شارژرشه، چند تا کلید اضافهش، درآوردن کلیدا، نمیدونم واقعا چیه ولی احتمالاً واسه درآوردن سویچاشه. مرسی که این ویدیو رو دیدین. به همتون پیشنهاد میکنم، خیلی حس خوبی داره. کلی منتظر این کیبورد بودیم، نزدیک 6-7 هفته. 14 میلیون تومن هم واسمون آب خورد ولی این کیبورد ارزشش رو داره. نمیدونم صدایی که دکمه‌اش دارن الان توی ویدیو میفته یا نه، ولی خیلی عالیه. ممنون که این ویدیو رو دیدید.